سلام دوستای گلم، حالتون چطوره؟ محمد تیموری هستم. آقا اومدی با آموزش کیک اسفنجی. درخواست‌ها در مورد این کیک زیاد بوده. منم یک کیک اسفنجی خیلی راحت و با بافت خیلی نرم و سبک اومدم. حتما این ویدیو رو تا ته ببینید که این کیک به دردتون میخوره، چه توی خونه چه توی قنادی. بریم ببینیم چی کار میکنیم. خب دوستان ببینید، اینجا ما 6 عدد سفیده تخم مرغ، یعنی 6 تا تخم مرغ و زرد سفیده رو جدا کردیم. سفیده هاشو میریزیم توی ظرف و شروع میکنیم هم زدن. با دورتون هم بزنید تا یه حالت پفکی بشه، یعنی پف کنه بیاد بالا. دوستان ببینید، سفیده ها رو هم میزنید تا به این حالت در بیاد، کاملا بیاد بالا. بعد حتما دقت کنید سفیده هاتون باید سرد باشه. اینجا ما 140 گرم شکر داریم. من دستگاه رو روشن میکنم، این تیکه میگیرم، شکر رو بهش اضافه میکنیم. کامل باید مخلوط بشه. حالا نشون میدم به چه حالتی باید در بیاد. دوستان ببینید، بعد اضافه کردن شکر وقتی همه ببینید به این حالت در میاد، سفیده ثابت مونده، سفیدتون سنگین میشه. به این حالت که رسید، زردهای همون تخم مرغ رو با دور خیلی کند اضافه میکنید به مواد. حالا من این الان هم میزنم، فقط بگم که نباید زیاد هم بخوره، اندازه‌ای که فقط مخلوط بشه زردمون با سفیده. همین. یک قاشق مرباخوری پودر، یعنی به همین اندازه قاشق کوچیکمون بیکینگ پودر بهش اضافه میکنیم. نوک قاشق هم وانیل. آردتون رو با بیکینگ پودر اینا کامل مخلوط کنید. خب دوستان ببینید، آرد و بیکینگ پودر رو با هم مخلوط کردیم. 100 گرم آرد معمولی، 60 گرم نشاسته ذرت به آردمون اضافه میکنیم، هم میزنیم کامل. ولی کامل که مخلوط شد میریم برای اضافه کردن به مواد. خب دوستان ببینید، آرد و نحوه مخلوط کردن آرد به این مواد خیلی حساسه. آردو حتما علک کنید که گوله نداشته باشه. ببینید در حین علک من یه خورده علک میکنم. اگر کسی بود کمکتون کنه که خب چه بهتر. ما حالا داریم فیلم برداری میکنیم، نمیشه. یه نفر علک کنه و خیلی آروم به اندازه‌ای که فقط آرد با موادتون مخلوط بشه. خیلی هم نزنید، اون حالت اسفنجی و اون پفو از دست میده. خیلی از دوستان میپرسن چرا کیک من پف نمیکنه، چرا اسفنجی نیست؟ فقط به خاطر هم زدن. اگر زیاد هم بزنید، به اصطلاح توی قنادی میگن تسمه شده، تسمه میشه و اون حالت اسفنجی از دست میده. من مواد آردم رو اضافه میکنم به مواد، میره واسه انداختن تو فر. خب دوستان ببینید، من دیگه این تیکش از دید بعضی شاید غیر بهداشتی باشه، با دست هم میزنم به روش قنادی، چون با لیسک خوب هم نمیخوره. کامل آردتون باید مخلوط بشه که گوله‌های آرد توش نمونه. حالا تو قالب ریختن هم بهتون بگم چجوریه. من از این قالب‌های کوچولو دارم استفاده میکنم. ببینید، با دست یه پیمونه میگیرید به این صورت، خیلی کم. 1 2 3. ببینید یه اینطوری هم میچرخونید. از لبه قالبم هلوش 1 سانت پایین تر مواد خب میره تو فر 180 درجه. زمان پختش هم 40 الی 45 دقیقه. دیگه اون رو باید تشخیص بدین چجوری چیز، ولی درجه فرش 180 درجه است. فر بعد. خب دوستان، اینم از کیک اسفنجی ما. هلوش 35 تا 40 دقیقه توی فر بود. برای جدا کردنش هم توی قالب نیازی هم نیست. شما قالبتون رو چرب کنید
ببینید حالا من کاغذشم ته قالباتون کاغذ میتونید بذارید در نشید برشش هم میزنم. ببینید اصولا کیک اسفنجی رو میذارم استراحت کنه باید برش بزنم. من همین الان براتون برش میزنم. رفت ببینید شما بافتو خیلی هم سبکه این کیک. ببینید خیلی سبکه، یعنی این کیک رو اگر شما لاش خامه بزنید حالا مولگردو هم بخوای بزنید شاید 300 تا 400 گرم وزن کیک بشه با همه چی مخلفاتش. بافت خیلی نرمی داره، خوش عطر. آرد ذرتی هم که به آردمون اضافه کردیم به خاطر این رنگ روشنش، به خاطر اون آرد ذرت. این هم از کیک اسفنجی ما. Telling me to stop, ayy. Got 20 G's for the keys to the. What do you do and cap it to your lover to a op, ayy. I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop, ayy. Got 20 G's.